به کی داری فکر میکنی؟ اونی که تو خیالت عاشقش هستی یا اونی که قراره بیاد تو زندگیت؟ من مجبور نیستم جواب این سوالای مزخرف تو بدم و هیچ وقت جلوی راه همون نگیر. الان دیگه سر هر راهت منم. یکم هم مؤدبانه تر حرف بزن، ناسلامتی نامزدتم. به خودت بیار جناب ظفر، وگرنه آدمایی مثل تو رو خیلی خوب میتونم سر عقل بیارم. حالیت شد؟ تو خیلی پر رو شدی. ها؟